درود بر همیهنان ارجمند، خوشحالم که فرصت دیگری شد. من شاهین نژاد همراه دوست ارجمند شهرام آریان در یک دیگه از نشست های توضیحی درباره اینکه چرا سپاه اسلام در حمله به ایران کامیاب شد در خدمت شما باشیم. برای دوستانی که برنامه های پیشین رو ندیدند، ما در 4 نشست آغازین پرداختیم به کارهایی که دیگران انجام دادن، یعنی دیگر نویسندگان یا کارشناسانی که کوشیده بودند از زاویه یا زوایایی دلایل سقوط ایران ساسانی در برابر حمله سپاه اسلام رو بررسی کنند. و تقریبا در این 4 نشست نشان دادیم که خب شماری از این بررسی ها فاقد ارزش تاریخی است. برخی نکاتی رو درست گرفته بودند، برخی از کارشناسان حتی به مسائلی اشاره کرده بودند که حتما تعیین کننده بوده، ولی در مجموع ما به عنوان ایرانی در کندوکاو و کنکاش درست و ژرف در این مقوله بسیار مهم از تاریخ کشورمون عموما کمکاری کردیم، به گونه ای که یک تحلیل بسیار کامل و جامع و چند زاویه‌ای و چند وجهی که هم فنی باشه و هم به زبان نسبتاً ساده برای همیهنان گفته بشه، شوربختانه در جامعه ایرانی وجود نداره و یا به هر حال فقط در زمینه ویژه‌ای توانسته پرتوی از حقیقت رو به این رخداد بسیار مهم بتابانه. همچنان که در نشست‌های پیشین هم گفتیم، این یک رویداد صرفاً تاریخی نیست، مانند حمله مغول‌ها به ایران یا حمله تیمور ازبک به ایران یا حتی حمله اسکندر مقدونی به ایران یک شکست یا پیروزی نظامی برای چند دهه یا چند سال نیست، بلکه مطلب خیلی ژرف‌تره. گرفتاری‌های امروز ما به عنوان یک ملت ایران ریشه داره در جریانی که در 1400 سال پیش رخ داده و تأثیر بسیار بسیار چشمگیری که آنچه که در 1400 سال پیش روی داد بر ذهن و اندیشه و رفتار و فرهنگ بومی ما گذاشته، به گونه ایست که ما به طور خیلی آشکار حتی انقلاب اسلامی که در 40 سال پیش هم رخ داد و به گونه پیامد یکی از در حقیقت فراورده های جنبی همان حمله اسلام به ایران در 1400 سال پیش میدونیم. در نشست پنجم که نشست پیشین بود، گفتگوی من و شهرام بیشتر درباره شرایطی بود که به نام توتال وار ازش یاد میشه در اصطلاحات تاریخی و نظامی، و اون اینی که شما هنگامی که یک کشوری هستید مانند ایران، ایران ساسانی، ایران شهر، که به هر حال بخش بزرگی از نیروی کار نیروی کشاورزی است، عده زیادی از شهروندان پیشه‌ورند، برخی کار دبیری انجام میدن و در دستگاه دیوان سالاری کشور خدمت میکنن، و درصدی، حالا 2%، 3%، 4% از جمعیت فعال مرد کشورم به طور حرفه‌ای نظامی هستند و ارتشی محسوب میشن. این شرایط بسیار متفاوته با شرایط قبایلی که زیر چتر اعتقادی مشترکی قرار میگیرند و با فرماندهی خیلی مشخص و در حقیقت راسخی میآیند برای ویران کردن و برای غارت و برای به دست آوردن ثروت و زندگی بهتر. در اون شرایط مثل آنچه که در شبه جزیره عربستان رخ داد و چند سده بعد از اون توسط قبایل مغول رخ داد، شما میبینید که جمعیت مردان یک قومی کامل در اختیار هدف جنگی قرار میگیرند، چون نه کشاورزی هست، نه صنعتی هست، نه معدنی هست، نه دستگاه بوروکراسی کشور داره، هیچ کدوم از این خبران نیست. در نتیجه هر کسی که دنبال زندگی بهتره و دستیابی به ثروت میاد و در خدمت این ماشین جنگی قرار میگیره، و این کار رو بسیار برای اون قبایل ساده و برای کشوری که مورد حمله قرار میگیره سخت میکنه.
اینها رو به طور تقریبا مفصلتر با شهرام در هفته پیش بهش پرداختیم و یک نگاهی هم انداختیم به نقشه ایران شهر در همسایگی روم شرقی بیزانس و شهرهای مرزی و مناطقی که معمولا مورد دعوا و مرافعه بود بین این دو قدرت، یعنی مناطقی از میان رودان و همچنین ارمنستان، البته ارمنستان بزرگ نه ارمنستان کوچیک امروز، که جنوب که در واقع شرق آناتولی یا ترکیه امروزی رو شامل میشد. اینها مناطقی بود که بارها بین ایرانیان و رومی ها دست به دست میشد. این نگاه به اون نقشه کردیم، چرا؟ برای اینکه شرایط پایانی دور ساسانیان رو یه بازبینی کرده باشیم. امروز نشست ششم رو داریم و میکوشیم که این بحث رو به طور خیلی شفاف و در حقیقت فنی برای در این حال قابل درک برای هممیهنانی که بیننده و شنونده برنامه هستن جلو ببریم. شهرام گرامی درود بر تو، روز شبت در آلمان خوش. در ضمن شهرام به خاطر اینکه دوربینش از کار افتاده بود امروز بدون تصویر با ماست، ولی خب مهم این است که صدای رسایی است و برای انجام گفتگو کاملا مناسبه. شهرام جان درود بر شما. با درود و با درود به بینندگان گرامی. من رشته سخن رو ادامه میدم شاهین جان. خواهش میکنم. بله، من کوشش کنم نخواست این صفحه درست رو برسونم. الان دیده میشه صفحه درست؟ بله، اونی که با همه صفحه کامل هست، ارزیابی توانایی میانگین. بله درست. اوکی. من این نشست پنجم بار پیش ما گفتهای دیگران رو پشت سر گذاشتیم، آنچنان که گفتی، و رفتیم سراغ این مطلب که خب به خود داستان از دید آنالیز خودمون بپردازیم، و من یادآوری کردم چیزایی که در آموز گفتارهای پیشین گفته شده بود ولی شاید بینندگان گرامی تو این دوره آگاهیشون نبود، این که همین مطلبی که اسلام اومده بود و با اون آموزهایی که میداد، درسته که توانایی تولیدی انسان رو بسیار کاهش میداد، که من با یک چهارم تا یک پنجم یک انسان زرتشتی یا مثلا یک پروتستانت امروزی برآورد میکردم یا میکنم، ولی از این بیش از 90% همون توانایی اندک رو تخصص میده به نابود کردن دگراندیش یا اون رقیب یا هرچی، و در جهان زرتشت اینطور نبود. شاید 5% 6% این توانایی ها و بعد اون کار نبرد با دگراندیش میپرداخت و بقیهش به سازندگی. بنابراین یک مسلمان با اینکه تواناییاش بسیار پایین تر از یک زرتشتی بود، ولی با تمرکز اون فقط رو حس و آرزو و انگیزه نابود کردن اون یکی، میتونست حتی تک به تک برتری پیدا کنه تو این. این مطلبیه که ما تا به امروز هم اینو مشاهده میکنیم. مسلمان ها به این زبان زد هستن هر جا که زندگی میکنن، چه در سرزمین های خودشون، چه در مثلا کشورهای فرنگی یا هر جا که بهش مهاجرت کردن، همیشه به تندخویی، پرخاشجویی و تعصب زبان زد هستن، به اینکه به کارهای تولیدی علاقهشون بسیار کرانمنده، بسیار محدوده. ولی این اصل این حقانیت اسلام یا برتری جوییش که به میان میاد، ناگهان همه دستگاه احساسیشون برانگیخته میشه و اصلا ممکنه حمله ور بشن به طرف شخص مقابل، حتی در یه بحثی که اون مثلا انتظارش نداشته، گمان میکرده یه بحث عادی داره میکنه. این مطالبی که تا به امروز تو مسلمین میشه بررسی کرد، به ویژه تو مسلمین از گروه سنی و عربی، یعنی کلاسیکش، توی شیعه ها و ایرانی ها خیلی مسئله کمتر، متعادل تر، با دستگاه فکریشون بسیار پویاتره، ولی در سنی ها و عرب ها این مسئله هنوز بسیار آشکارتره و یک بازنمودی از اون چیزی که اون زمان میتونه بوده باشه. حالا در داعش بالات کامل تبلور یافت. در صفحه بعدی من اینا رو جنبندی کرده بودم در جنگ توتال و آشفته و یا جنگ کرانمند و پیشوار. شاهین جان این همون صفحه‌ایه که جنگ توتال و آشفته روش دیده میشه؟ بله. پس درسته. اوکی. جنگ توتال و آشفته از یک سو از آن مسلمین و جنگ محدود یا کرانمند و از دیگر حرفه‌ای از سوی ایران کلاسیک. چنان همون گونه که خودت فرمودی، رسیدگی کردیم به وضعیت جغرافیایی و گستردگی این امپراتوری ها در آستانه حمله اسلام. وضعیت امپراتوری روم رو شکافتیم، ایران رو بازگو کردیم.
و یادآوری کردیم در صفحه سپسین به اون جنگ جهانی که در گرفته بود. اصل داستان اون جنگ جهانیه بود که درش ایرانی ها یعنی خسرو پرویز تصمیم گرفتش که امپراتوری بیزانس رو در یک حمله نهایی ناگهان ببلعه، کار اونا رو تموم کنه در حقیقت، و ایران رو به گونه ای مثلا به گستردگی روزگار کلاسیکش که هخامنشی باشه برسونه، حالا با اون یادگار هرچی که ساسانی از اون در میافتن اون زمان، در مورد این بحث بسیار است. مصر رو گرفت، سوریه رو گرفت و آناتولی رو گرفت در یک پاد آفند، در حقیقت یه کانتر آفنزیو. رومی ها موفق شدن که همه نیروهاشون جمع کنن و توی نبردهای فرجامین ایرانی ها رو شکست بدن و این مناطق رو دوباره بازپس بگیرن. این جنگ های 20 ساله که جنگ های دهت جنگ جهانی بود، نام دیگری نمیشه روش گذاشت، هر دو امپراتوری تا مغز و استخون فرسود و به ویژه بسیار ناامید از جنگی که آخر سر دستاوردی هم برای هیچ کدوم از طرفین نداشت، خسته، بسیار خسته در حقیقت رها کرد در پایان. صفوف خالی شده، افسرهای کار کشته در این جنگ از هر دو سو قتل عام شده و کشته شده، پشت سرش بیماری ها، تا اون نیز سیلاب در رودخانه های میان رودان، حالا اون مسائل شوربختی بود، ولی بیماری هایی که به جنگم با خودش میاره جمعیت رو پایین آورده بود، وضعیت درآمدی استان های خورده آشفته شده بود. و در ایران به ویژه پس از رفتن خسرو پرویز، پسر شیرویه چون پس از کوتاه زمانی درگذشت، یک جنگ داخلی مضاف هم دوباره در گرفت سر قدرت در تیسفون، که البته در فرایند این جنگ داخلی اتفاقات خیلی جالبی افتادن، من جمله دوتا شاهنشاه مؤنث بر تخت نشستن و این خودش همه اینها نوید میداد که اینها از دید من همانطور که چند بارم عرض کردم دردهای زایمان یک دوران بسیار بسیار پیشرفته تر بود. یعنی جامعه بسیار پخته شده بود. یکی از دلایلی که این جنگ داخلی اصلا درگرفت زمان خود پیش از خسرو پرویز که بهرام چوبین دایه شاهنشاهی برگرفت، با اینکه از خاندان ساسان نبود، نشون میداد که مهتران کشور، آدمای درس خوانده، اینها به یک حالت درک رنسانسی یا حتی روشن منش رسیده بودن که مسئله تخت و تاج و تخت موروثی رو دیگه اونجوری قبول نداشتن ظاهرا. یعنی ذهنشون باز شده بود، اینا به مسئله کارآمدی اشاره میکردن. صحبتی که اونجا میره بهرام چوبین و دستگاه ساسانی هم بود همین بود. یا وقتی میبیدن که شاهنشاه مذکر دیگه نیست، که از بازماندگان دختران رو به تخت شاهنشاهی برمینهادن، به تمام اون سپه سالارا و اینا میومدن از اینا فرمان میبردن. آدمو یاد مثلا فرایندی مثل بر تخت نشستن الیزابت دختر هنری هشتم در انگلستان میندازه در سده 16 وقتی که هنری دیگه پسر نداشت. اینا بالاخره با کلی عذاب وجدان، چون اونام دنبال همیشه وارث مرد بودن، دوتا دخترش رو بر تخت نهادن که نخستینش مدت کوتاهی بود و بعد الیزابت بود که اون الیزابت کبیر شد. اون درگیری های درونی رو که ظاهرا انگلیسی ها با خودشون سال 1500 میلادی داشتن، ایرانی ها در این زمان بشسته بودن که حاضر بودن یک بانو رو بر تخت شاهنشاهی بذارن که بر این ابرقدرت حکومت کنه. رومیا خودشون از این استاندارد سالهای نوری عقبتر بودن اون زمان، اینو باید بگم من. رومی های بیزانسی، سطح تکنولوژی ایران بسیار پیشرفت کرده بود، دانش ایران بسیار پیشرفت کرده بود، تمام اون دانش های اسلامی که پدید اومد چیزی نبود جز پژواک همین کوشش ها در جندی شاپور و بغداد و جاهای دیگه، بعدن فقط به زبان عربی شده. ولی ما وارد این بحث نمیخوایم بشیم، این تراژدی تاریخ رو که ایران در آستانه یک جهش رنسانسی به جهان مدرن در حقیقت غافلگیر شد و قتل عام شد، از بین رفت از نظر روحی، اون یه مطلب دیگه است. فقط یه یادآوری کوتاه من کردم، میخواستم فقط بگم این بحرانی که اومده بود، این فقط بحران از سوس شدن یه دستگاه فرتوت نبود، اونگونی که خیلی کلاسیک اینو برآورد میکردن یا میکنن،
90% همینجوری برآوردش کنه تا امروز. بلکه از دید من دردهای زایمان یک روزگاری بود که از روزگار فئودال قرون وسطایی داشت وارد روزگار رنسانس مدرن میشد. بنابراین سیستم های اعتبار حکومتی دیگه به اون حالت قبول نبودن، دنبال سیستم های نوعی میگشتن. من چند بار عرض کردم این سیستم ساسانی از رقیب بیزانسیش خیلی جلوتر بود. اون دقیقاً این دو تا ابرقدرت جهان بودن و ظاهرا ایران از اونام جلو زده بود. برای اینکه برخلاف اونها که هیچ کی رو جز مسیحیت قبول نداشتن، ایرانی‌ها ادیان دیگر استخدام می‌کردن. ارکان اداریشون تقریباً یک درک شهروندی پیدا کرده بود جدا از دین. شهرام جان، نکته جالبی گفتی، سنجشی که کردی بین ایران ساسانی و روم شرقی بیزانس در خب زمینه‌هایی که اشاره کردی، از جمله به قدرت رسیدن دو پادشاه، دو شاه در حقیقت مادینه، پوراندخت و آزرندخت. یه مطلب جالبی تو همون دهه ها پیش اومده که خیلی به نظر من درخشانه، دستگیری خسرو پرویز، شاه بسیار پر احتشام و پر ابهت ساسانی که در حقیقت داستانش به ادبیات فارسی راه پیدا میکنه به عنوان کسی که زندگیش نمادی از تجمل و از شکوه و از جبروت. وقتی دستگیر میشه، خب دادخواستی صادر میشه و محاکمه میشه و بهش اجازه دفاع میدن. فکر کنم 4 یا 5 مورد کیفرخواست بوده که بهش مثلا تفهیم اتهام میکنن و اونم از خودش دفاع میکنه، دفاع قابل قبول نیست و محکوم به اعدام میشه. مطلب جالب اینه که در همون زمان تقریبا و دهه های پس و پیش از اون در امپراتوری روم، شما همچین چیزی نمیبینید که شخص اول کشور دستگیر بشه و محاکمه بشه و بهش حق دفاع داده بشه، چون وقتی که سرنگونی انجام میشد معمولا با ترور بود در روم و این عادت یا عادتی بود تقریبا پیوسته، یعنی کودتا و ترور و مصفون کردن. من سراغ ندارم، شما یا سراغ دارید شهرام جان، در روم شخص اول دستگیر شده باشه و محاکمه شده باشه و بهش حق دفاع داده باشه؟ پیشترها داشتن شاهین جان، پیشترها داشتن در روزگار آغاز شاهنشاهیشون که اون سنت های جمهوری کلاسیک بود، چون این چیزهایی بود. مثلا تقریبا این بلا سر نرون اومد. نرون وقتی که اون کارهای عجب غریبش هر روز بیشتر ازش رخ داد، مالیات های بیرویه که میگرفت، مالخوری که میکرد از مهتران و اینها، سران سنا پشت پرده با پرتوریان ها، یعنی اون گارد جاویدان شاهنشاهی که اونام درست کرده بودن، صحبت کردن. رئیسش کی بود؟ آلزایمر گرفتم. تیگلینوس، با تیگلینوس صحبت کردن و به توافق رسیدن که اوکی، این اگه پشتیبانی نظامی هستش که ایشون ما رو قتل عام نکنه، سنا دادگاهیش کنه. و بعد اون موقع البته مثل این دادگاه مثل مال خسرو پرویز، این با وکیل مدافع اون استاندارد بالا نبود، بلکه فقط سنا جمع شد و به رسم قدیم میتونستن یک کسی رو دشمن دولت اعلام کنن و بعد دشمن دولت اگر شما نامیده میشدی، هر کسی تو خیابون حق داشت شما رو بکشه. درست. یه روش تقریبا ابتدایی تقریبا محاکمه. دقیقاً. حالا وارد ما اگه تاریخ روم بخوایم بشیم، که خیلی چیز شیرینی هم هست، خیلی هم دور و درازه، خود دشواره، ولی اینو بگم که مثلا نرون تقریبا به این سرش دچار شد، البته با خودکشی جلوی اینو گرفت که دستگیرش کنن و بکشنش، یعنی اعدامش کنن. ولی بعدن که بیزانس اومده بود، یعنی از اون روم کلاسیک که دور شده بودیم، نه دیگه، بعدش قدرت مطلقه شده بود به الگوی همین دین مسیحی که گفتن خداوند فقط یکیه، تو دینای ابراهیم همه چیزو میدونه و همه چیز قادر و اینا. این الگوی خداوند مستبد بر قیصرها هم بازنمود شده بود و سیستمشون هم بازنمود شده بود و ارتباط میونه مردم و دولت به ارتباط میونه بنده و ارباب و اینها در آمد. خیلی جالب بود، یعنی هنگامی که ایران ساسانی داشت همینجوری چارنل از فئودالیسم میرفت جلو که به حالتهای پیشا مدرن برسه، رومیا تفلیا داشتن هی میرفتن عقب. درسته. اینجا شما کارکرد دین ابراهیمی رو میبینی. حالا
اینم که ایران ساسانی تا چه اندازه از رومیا جلو زده بود و در آستانه چه اتفاقاتی بود که غافلگیر شده، اونم دوباره یکی از تراژدی های بزرگ تاریخ ایرانه که وقتی دارم نگاه میکنه تاریخ نویسای ما که تخصص دارن دوران ساسانی چیا مینویسن دربارش، یعنی تا چه اندازه سطح آنالیزاشون سسته، کاری که میکنن وقایع نگاری میکنن و اینا. حالا به وارد اون بحثم نمیخوایم بشیم، دستگاه توضیحشون خیلی خیلی سوس و از این چیزایی که عرض کردم اصلا چیزی درشون کسی نمیبینه. حالا بگذاریم، این دوتا ابرقدرت که از این وضعیت اومدن بیرون از این جنگ جهانی و بعد با اون بحران قدرتی که بعد از شروع درگرفته بود، تمام وضعیت دفاعی مرزبان ها شبه آشفته شده بود، چون دقیقا دیگه نمیزنی آقا بالاخره این قوه اداری الان تو تیزفون دست کیه و هر کسی کوشش میکرد وظیفه انجام بده هر جا که بود، وظیفه اداره جاده شد در حقیقت، اون حداقل وظیفه رو انجام بده و منتظر بشن تا ببینن دستگاه کشور کی سامان پیدا میکنه. حالا این یکی از واقعا بدشانسی های تاریخ بشر بوده، اینو من اینجا این ارزش گذاری رو میکنم، که در همین دوران بود که اسلام پدید اومد. یعنی اسلام اگه زمان انوشیروان پدید میومد نابود میشد، 7-8-10 سال دیرترم پدید میومد نابود میشد، ولی درست در یک شکاف سستی و بحران ها پدید اومد، یا بحران های ترانزیشن، در حقیقت بحران های زایش دوران مدرن تر بودن. من درس کردم تا اندازه‌ای، حتی مثلا درس گرفته میشد از تمام جنگ جهانی که کرده، اینا درس میگرفتن و قبلش هم هر بار که رومیا و ایرانیا جنگ های سخت کرده بودن، بعدش از نظر قانون بین المللی جلوتر رفته بودن، میتونست مثلا همین جنگ 20 ساله شون و این فرسودگی ها بعدا سرآغاز حتی یه جور قراردادهای مدرن بشه در اصل پذیرفتن همدیگر به عنوان دولت، که البته اونم بحث درازی که مثلا انگلبرت وینتر انجام داده، وارد همه اینا هم نمیخوایم بشیم. ولی در این روزگاره شبه آشفتگی و که روشن نبود روند تاریخ الان دقیقا چجوری ادامه پیدا میکنه و تیزفون خوش چجوری باز تولید میکنه، در همین جا مسلمان ها اومدن و آغازش هم حالا اینطور شد که هم خب از داخل این امپراتوری ها آگاهی های به بیرون میرفت و خب که هر که نبودن میشنویدن که این دوتا امپراتوری تا مغز استخون هم دیگه رو فرسودن و کشتن از بین بردن و اونا میدونن که خب حالا که ما این عربستان رو زیر فرمان آوردیم، الانه که وقتشه که حمله کنیم و این اسلام رو مثلا جهانگیرش کنیم و چیزایی از این دست. من حتی گمان میکنم که برخلاف اون چیزی که میگن، از آغازم تو ذهن خود پیامبر اسلام بوده، این همون چیزی که میگه در آینده این گنج‌های قیصرها و کسراها از آن شما خواهد بود، این داد میزنه که چی تو ذهنش بوده. حالا در مورد اون حدیث هم خیلی خواستم بگن که نه درست نبوده، که به نظر من بوده. جاهای دیگه هم خیلی اوقات اظهار نفرتش رو همیشه به برتری نظامی و تمدنی ایرانی ها نشون داده بود، مثلا در اینی که نظر ابن حارث رو که در حقیقت نماینده فرهنگ ایران بود در مکه، بعد از جنگ بدر به هر بهایش بود میخواست پیرمرد 80-90 ساله شاعر رو بدل بکشن، آخرم داد کشتن. هر جا که نام فرهنگ ایران میومد، این پیامبر اسلام که به شدت باش دشمن بود کهیر میزد. نظر ابن حارث شرم جان همون است که در هنگامی که مراسم حج انجام میشد و قبایل جمع میشدن شعرخوانی میکردند و هنرنمایی میکردند، به مردم میگفت دوربر محمد جمع نشین، این داستانهایی که میگه داستانهای بیمزه و بیمعنای به اصطلاح تکراری است که از جای دیگر آورده، بیایید من برای شما داستانهای رستم و اسفندیار رو بگم. همونه نه؟ درسته. ابو سفیان و دوستانش اینا بیشتر بازرگانی داشتن به داخل بیزانس، اینا تا نزدیک های دمشق میرفتن میمدن، دوستان رومی داشتن. نظر ابن حارث و تیم تجاریش اینا به ایران میرفتن. نظر ابن حارث میگفتش که این چیزایی که شما میگید اینا اسطوره های قدیمیه که از یهود مانده و خیلی هم بدوی و این هاست، ولی این داستان های ادبی ایرانی ها این در حقیقت شکسپیر اون زمان بود. درسته. و اون میگفت خب این من میبینم تو اینا دینامیک دراماتیک خیلی بالاتره، پرسونش ها خیلی قوی ترن، آدم باسوادی بود، و میگفت من این چیزایی که محمد میگه که اینا بسیار ملال آوره و چیزی توش نیست رو به مردم میگفت. خیلی هم از
محمد جدا شده بودن داستان اون گوش میکردن. خب بالاخره این ادبیات ایران خب خیلی از اون چیزی که تو قرآن هست خب خیلی نیرومندتر این مسئله دراماتیک درونیش. واقعا مثل همون فرق مثلا شکسپیر با یه مثلا داستان های درجه سه. و واسه همینم پیامبر اسلام خیلی به دلش گرفته بود، هم از ایران متنفر بود هم از این مرد متنفر بود. کلا پیامبر اسلام این دایه اینو در دلش داشت که میشه یه روزی این هم میهنای من که تمام مدت زیر دست و کشورهای جهان سومی هستن زیر دست این دوتا امپراتوری، اینا برخیزن حمله کنن اینا رو نابود کنن خودشون بشینن جاش. هم این در حقیقت یه جور گرایش های پان عربیستی بیگمان تو شکمش داشت. فرامجان حالا که گفتگو به اینجا رسید، اتفاقا در تایید این سخنان مطالبی هم که در سوره روم گفته میشه در قرآن کاملا حالت جانبداری داره از رومی ها در هنگامه نبردشون با ایرانی ها و مشخص موقعی این آیه گفته شده که ایرانی ها دست بالا رو پیدا کردن و تو جبهه دارن رومی ها یا بیزانسی ها رو شکست میدن. به نظر میاد حتی اونجوری که در متن قرآن هم وارد شده، حالا از سوی پیامبر اسلام یا سلمان یا هر کسی، به نظر میاد که کاملا این حس همدلی و البته به طور نسبی و رومی ها داره علیه ایرانی ها نه برعکس. حالا بمبانی عربی که در حقیقت عرب اون زمان مثلا جهان سومی روی هم رفته، خب ایشون احساس عقده میکرد رو به کشورهای پیشرفته، ولی احساس عقدهش و ناراحتیش نسبت به ایران خیلی شدیدتر بود. نه فقط مثلا وقتی اون نبرد زیغار یا زوغار رخ داده بود که یه سری عرب بیابونی یه دسته از یه پادگان رو یه جا شکسته بودن، خود غارت کرده بودن، اونجا میگم پیامبر به یاد این مطلب وقتی یاد میکرد همیشه میگفتش که اینجا این ایرانی ها این آتش پرستای هرچی به سزای در حقیقت کارهای کفرآمیزشون رسیدن. اینجا بیننده از خودش میپرسه که چه کار کفرآمیزی؟ آخه اونا که کشته شده بودن که یک تا پرست بودن، این که کشته بودن مشرک بودن، فقط چون عرب بودن. آدم از زیر خیلی مسائل میتونه حالتهای پان عربیست این مرد رو استخراج کنه، ولی اینجا الان جاش نیست چون موضوع دیگریست. عقده داشت به کشورهای پیشرفته، خب قابل درک هم هست. مثلا یه چه میدونم یک مثلا انقلابی مکزیکی هم بیگمان همیشه عقده داره نسبت به همسایه شمالیش که اینقدر در صنعت و دانش و ارتش و اینا پیشرفته تره آمریکا. ولی ایشون هم اینجوری بود و سطح فکریش هم خب از نظر ادبی و علمی کششش پایین بود. مثلا حرفای خب نظر رو نمیفهمید، وگرنه خب خودش هم یکی از مثلا مریدان نظر ابن حارس میشد به جای اینکه دین اسلام ببره جلو. خلاص یه آدم اینجوری بود دیگه. و من مطمئنم که از اول همیشه این آرزو رو داشتش که ما همه رو یکسان کنیم برای بعدن کارهای بزرگتر. ولی شاید تو خوابش هم نمیدید که درست همه شرایط دست به دست هم بدن و این میسر بشه به وسیله ضعف همسایه‌ها، ضعف موضعی همسایه‌ها بعد از اون جنگ سخت که توش میومد. اون یهو یک شانس 10 ساله پدید اومد که اون حمله اونجا انجام بشه، چون اگه عرض کنم بیرون از میومدن هیچ شانسی نداشتن، چون همش دوباره ثبات یافته بود. درست. خودش هم گمان نمی‌کرد که همچین شانسی رخ بده. گمان نمی‌کرد و رو چه حسابی گمان کنه که همچین شانسی رخ بده. این اولین باری هم نبود که عربا کوشش می‌کردن برای خودشون اونجا یه امپراتوری بسازن. اینی که عرب یا سامی‌ها عرب زیر این فرمان این دوتا امپراتوری هند و اروپایی زندگی میکردن، اگه اونجوری بخوام بگم، این براشون کلا یه مسئله بود که از زمان از بین رفتن آشوری ها و بابلی ها رخ داده بود. یعنی بعد از اینکه کوروش بابل گرفت 500 خورده یه پیش از میلاد، امپراتوری های سامی از بین رفتن، سامی ها استقلالشون از دست دادن، یه سیرشون شدن مستعمره ایرانی ها، یه سیرشون هم بعد از حمله اسکندر شدن مستعمره یونانی ها و بعد رومی ها. و این سامی ها یا عرب ها همیشه در پی این بودن که آیا میشه ما یه انتقامی بگیریم. بخاله نه که این فرایند تاریخی رو خداگاهانه میدونستن که مثلا از بابل و به این ورون یا فراموش شده بود، ولی با حالت ناخداگاه و در داستان های اسطوره ایشون میدونستن که ما قدیما کسانی داشتیم، کشورهایی داشتیم، اینا از بین رفته و ما هم زیر دست این ایرانی هستیم یا این رومی ها. یکی از نمونه هایی که قبل از پیامبر اسلام هم
عرب تو فکر این بودن که یه امپراتوری درست کنن و همه با هم حمله کنن یه کاری بکنن، زمان بحران امپراتوری روم در سده سوم میلادی بود. یعنی مثل اینکه این عربا یا این سامیا منتظر بودن، منتظر بحران بودن که یه زمانی خودش رو نشون بدن. البته خب اون پیش آماده سازی هم نیاز داره، شما باید خودتو پیش آماده کرده باشی بعد اون بحران بیاد استفاده کنی. این اتفاق در سده سوم میلادی در روم افتاده بود. سده سوم میلادی که بهش میگن سده بحران‌های بزرگ روم، که امپراتور روم داشت ناگهان از بین می‌رفت و در پسالرزه اون بود که در حقیقت این روم هم به روم خاوری و باختری پاشید. در این سده سوم میلادی که حملات گوناگون از سوی ژرمنان میشد، از سوی ایرانیا بهش میشد، در منطقه سوریه یه دودمان عربی کوشش کرد که یه شاهنشاهی بسازه، زیر، حالا خیلی جالبه، زیر نظر یک ملکه، یه خانومی به نام زنوبیا که این یک پسری هم داشت، رو میخواست جانشین خودش بکنه و اینا از این بحران بسیار عمیق امپراتوری روم بهره برداری کردن. لشکرهای عربی، عرب نژاد درست کردن در خاور. حالا خودشون هم با سیستم جنگی رومیا خیلی اوقات میجنگیدن، ولی یه مقدار زیادی عربهای بیابونی هم به همراه گرفتن، چون عربهای بیابونی هم همیشه آنی وفاداریشون از این دوتا امپراتوری ایران و روم جدا میشد وقتی که یه دونه همنژاد خودشون یه جای دکونی میزد. درست. آنی این رومی هایی که در عربایی که در سوریه میزیستن از گونه های گوناگونش، اینا پیوستن به این امپراتوری پالمیرا، پایتختش قرار بود پالمیرا باشه که نبتی ها اینا میشستن اونجا. و این زنوبیا که ملکه بود، این 70,000 نفر، 80,000 نفر، 100,000 نفر اکتیولی اینا لشکر درست کردن. برای جمعیت آن هنگام خیلی نیروی بزرگی بود، خیلی وحشتناکی بود. تمام استانداری های رومی رو شکستن، استانداران و فرماندارای نظامی منطقه رو کشتن. در حقیقت اون کاری بود که مثلا عربا بعدن موفق شدن تو دورهای اولش. درست. همه رو انجام دادن و این منطقه رو که الان منطقه این بلد امپراتوری روم خاور شد، یعنی مصر و سوریه و اردن و بخشای بزرگی از آناتولی زیر فرمان آورد خانم زنوبیا. و چون تو غربم پاشیده بود روم، همین ژرمنا ریخته بودن، در حقیقت هر کسی گمان میکرد تموم شد. ولی ظاهرا روم هنوز از درون اونجوری نفرسوده بود. در یه منطقه به نام ایلوریک، اون منطقه بالکان امروزیه، یک لژیون های هنوز بودن که اینا تمام این فساد اداری که در روم رخ داده بود هنوز به اینا رخنه نکرده بود. اینا تو هنوز اون حالات روم باستان قدیم مونده بودن، زمان جمهوری. اینا یه فرماندهی داشتن به نام آورلیانوس. این از اون رومیای هفتیق تراشیده قدیم بود، نه از اونایی که دیگه مدل نیمه فاسد اون زمان و اینا. داستانش درازه. این کودتا کرد و روم شد امپراتور و بعد از نبرد به نبرد، از نبرد به نبرد همش میرفت و تمام امپراتوری دوباره جمع جور کرد. از عجایب تاریخ بشری که این امپراتوری پیر هنوز اینقدر انرژی تو برخی از اندامهای خودش داشت. این رخدادها در نیمه دوم سده میلادی رخ میده، درست؟ سده سوم میلادی. حکومت آورلیانوس مال 270 تا نیمه دوم سده سوم میلادی. بله بله بله. تقریبا در زمانی است که ما در ایران بهرام یکم و دوم و سوم رو فکر کنم داریم. بله. به دوران تقریبا آرام است برای ایران نسبتا. و اتفاقا تنها فکر کنم رخداد مهم جریان بیرون کردن مانی و مانویانه که به هر حال البته بیشتر از اون زمان شاپور اول و اینا، اون حملاتی که به استانهای خاوری کرده بودن، بسیاری از لژیون‌ها رو از بین برده بودن. خود اون سرآغاز این بحران سده سوم رومی هاشون. در حقیقت سه تا شکست بزرگی که شاپور یکم در سالهای حدود 240 خورده و 250 به رومیا داد، باعث شد تا شالوده ارتش اینها تا حد زیاد اصلا بپاشه و این زمینه رو آماده کنه برای زنوبیا و لشکر 80,000 نفرش که پس از ده دو دهه شروع کنند تاخت و تاز در منطقه. یعنی 350 سال پیش از پیامبر اسلام یه عرب دیگری این کوشش رو کرده بود. درست. و نه فقط اون، قبایل دیگری که زمان کودکی شاپور زولکتاف
حمله کرده بودن، جنوب عراق رو گرفته بودن، ایالت پارس رو بخش بزرگش گرفته بودن، اینا بیرون رو هم دیگه نبودن، اینا فشار می آوردن که بخشای دیگه امپراتوری ساسانی رو هم بگیرن. ولی همونطور که در روم ناگهان این آورلیانوس سر و کلش پیدا شد و نبرد پشت نبرد هم جرمنا رو شکست داد و بعد رفت سراغ زنوبیا، زنوبیا رو شکست داد، متلاشی کرد تمام اون 80,000 عرب رو و انگامی که حالا زنوبیا کوشش کرد بره پناهنده بشه به ایران که نشد، اگه اشتباه نکنم دم فرات یا با قایق رو خود فرات گرفتنش. مالا اون داستان درازی، وارد تاریخ روم نشیم، ولی همین کوشش رو دوباره قبایل به هم پیوسته در زمان کودکی زولکتاف انجام داده بودن. درست. که جنوب عراق رو گرفته بودن، بخشای بزرگ از پارس رو گرفته بودن، در حال پیشروی به سوی اصفهان و جای دیگه بودن، قبیله قبیله میمدن، منسجم نبود مثل بعدن زمان حمله اسلام به اون حالت، ولی میومدن و میخواستن جلوتر برن. که چون دولت هم اون زمان یه خورده سست بود در دوران کودکی او، بعد از اینکه خودش اومد سر کار و اون آدمی در اومد که بود، چون خود ارتش هم به مشکلاتی برخورده بود شبیه مشکلاتی که روزگار پایان ساسانیا با همین عربا برخورده بود، که با اون شیوه جنگشون با این عربای کرافری کنار نمی اومدن. درسته. و اینو به شاپور زولکتاف هم وقتی که نوجوان بود هی تو تیسفون میشست، میشنوید هی دارن میان جلوتر، هی دارن میان جلوتر و الاخر، و وقتی که 16 سالش شد گفتش که من میخوام یا کار اینا رو تمام کنم یا خودمون از بین بریم، بگه اینجوری نمیشه ادامه داد، و یه لشکر کوچیکی درست کرد که اینا دیگه مثل اون لشکر کلاسیک ساسانی زره سنگین نبودن، بلکه زره سبک بودن. میگویند تعدادشون از 2000 نفرم بیشتر نبوده، ولی بیگمان بیشتر بوده. و این تو یک جنگ های شبیخونی، یعنی اینا رو دوره داد و تمرین داد به روش خود جنگ عرب ها. درست. و تو یک زنجیره بی پایان از جنگ های شبیخونی تمام عربایی که تو استان فارس، جنوب عراق، هر جا که بودن همه رو متلاشی کرد. یعنی این انرژی ها خب تو این دو تا امپراتوری بود. درسته. زمان ولی پایان ساسانیا این سه تا فاکتور دیگه اومده بود نسبت به این زنوبیا یا داستان کودکی زولکتاف. یکی اینکه یک ایدئولوژی اومده بود که تمام این داستان حرفمند کرده بود. یعنی ما الان همه با هم میریم غارت و غارت هم داریم میکنیم، یک کار یزدانی داریم میکنیم. درسته. این مشروعیت و این اعتماد به نفس کاذب، این ایجاد خشمهای ایدئولوژیک عجب و غریب که نژاد عرب هم در صورت بهش گرایش داره، یک کسی بیاد اینا رو مشروعیت هم ببخشه دیگه چی میشه اون موقع به یه سافت‌ور روش نصب بشه. بعد اینکه همه رو به کار بگیریم، هدفمند بریم جلو، و از طرف دیگه اون جنگ های بسیار فرساینده میون ایران و روم، و از طرف دیگه اینی که کسی که الان شاه شده برش توافق کردن بعد از این همه درگیری یزدگرد سومه. درسته. در ایران که یزدگرد سوم یادم آرام ملایمی بود، در استخر بزرگ شده بود اینها، و اهل فرهنگ بود، بیگمان یه شاهنشاه خیلی بزرگ میشد تو مسئله سازندگی فرهنگ، در حقیقت مثل همین شاهنشاه روزگار رنسانس اروپایی، اونام دیگه جنگجو نبودن، کتاب خون بودن. درسته. تمام کشور به اون مسیر داشت میرفت، به طرف دانش، به طرف سازندگی، به طرف روزگار مدرن در حقیقت داشت میرفت، و یزدگرد هم یه همچی آدمی بود. و بعد یو بهش گفتن یک طوفانی از ملخها از جنوب داره میاد و اینا تمام فرمانداری‌های نظامی جنوب همه رو کشتن، از بین بردن. اون لحظه توی تیسفون یه دونه اردشیر بابکان نیاز داشت، یا مدل مثلا پس از اسلامش یه شاه اسماعیل نیاز داشت. درسته. اون حالت‌های جنگی که تو ایرانیا هست، تمام اون شوالیه‌ها اینا همه تو اون استانداری‌هایی که بودن همه داشتن انجام وظیفه می‌کردن، ولی ناامیدی گرفته بودشون از این طرف. شرم جان، شاید این گزاره بی ربطی نباشه و شاید درست باشه که حالا در کنار خیلی از دلایلی که و زمینه هایی که کنار هم قرار گرفتن تا اون رخداد شوم روی بده، اگر یکی از اون شرایط برقرار نبود احتمالاً 1400 سال پیش تاریخ به گونه دیگر نوشته میشد. از جمله چون اشاره کردی به یزدگرد سوم، یزدگرد سوم مظلوم و در حقیقت شاید نامناسب برای روزهای بحران، اگر به جاش هر کدوم از به اصطلاح نیاکانش بودن، از اردشیر بابکان بگیریم تا شاپور یکم و شاپور دوم و
انوشیروان شاید، نه شاید، به احتمال بسیار بالا اصلا شرایط به گونه دیگری ورق میخورد. الان چون نقشه رو شما میگم گذاشتیم اینجا، چون این نقشه خیلی نقشه خوشاوارنگی است و از نوشته ها مشخصه که آلمانی است، خیلی خیلی به نظر من نقشه جالبی است. من برای همیهنان چون دارن نگاه میکنن، توضیحاتی که شهرام جان داد این نکته رو در نظر بگیرید. عرب شبه جزیره عربستان رو شما اینجا خاکستری میبینید و بین اونجا و منطقه زرد که ایران شهره، شما یه حاشیه نارنجی رنگ دارین که حکومت لخمیاست. در حقیقت دولت هیره که اینجا در این نقطه قرار میگیره، در تقریبا میانه رو به بالای این سرزمین، مرکز این دولت عربی بود که کارگزار ساسانیان بود. اینها دست نشانده ساسانیان بودن، تا حد زیادی شهرنشین شده بودن و به خاطر این ناحیه‌ای که بهش میگن بافر زون یا ناحیه به اصطلاح حائل میان صحرای عربستان و ایران شهر، مطمئناً خیلی راحت میتونستن جلوگیری کنن از تاخت و تاز قبایل عرب. شوربختانه دولت هیره در زمان خسرو پرویز از میان رفت، با اینکه نعمان بن منذر فرمانروای اونجا و تمام نیاکانش در طی 300 که این دولت تقریبا کوچک شهرنشین حاشیه این منطقه عرب رو داشتن، به ساسانیان وفادار بودن. حتی روابط به گونه صمیمانه بود که بهرام گور در میان اونها بزرگ شد و کودکیش رو سپری کرد. شوربختانه به هر دلیلی که حالا از حوصله این برنامه خارجه، خسرو پرویز ایشون رو از میان برد و این دولت فرو ریخت و در حقیقت این ناحیه نارنجی از میان رفت و دیگه مرز ایران، ایران شهر و عرب ها، منطقه عرب نشین کاملا منطقه مرز مستقیم شد و این خیلی خیلی مناطق مرزی ایران رو آسیب پذیر کرد. همچنان اینجا شما در رنگ آبی در شمال غربی شبه جزیره عربستان منطقه‌ای می‌بینید که به حکومت قسانیان معروف بود. قسانیان هم عرب‌های مسیحی بودند که کارگزار امپراتوری روم بودند. اونها هم همین نقش نایه حائل یا بافرزون رو بازی می‌کردن میان صحرانشینان عرب و امپراتوری روم شرقی. و تا موقعی که این دوتا ناحیه حائل وجود داشتن، مستقیم هیچ وقت حمله نمیتونستن عرب های شبه جزیره عربستان به ایران شهر یا به بیزانس بکنن و همین دولت های محلی کارگزار جلو اونا رو میگرفتن. این دولت قسطانی هم شوربختانه چند دهه پیش از دولت هیره یا لخمیا از میان رفت و در حقیقت یک شاهراه یا اتوبانی باز شد، هم برای حمله به بیزانس هم برای حمله به ایران شهر، که شوربختانه خودش رو در اوایل همون سده هفتم نشان داد. البته شاید جان، این تئوری کلاسیک که از میون رفتن لخمی ها و قسانی ها این کار کرده می داشته باشه، این آدم باید اینجا یه خورده مراقبم باشه که من گمان می کنم اعرابی که اون زمان می زیستن در سده هفتم رو به یک جور بیداری قومی بودن. حالا مثل این چیز بود آقای خمینی یا خامنه‌ای که از بیداری اسلامی حرف می‌زنه، اونام رو بگه بیداری قومی بودن و روی هم رفته وفاداریشون رو به سوی این ابرقدرت‌هایی که براشون کار می‌کردن رو به کاستی بود. دلیلی که اصلا خسرو پرویز دودمانشون رو ورانداخت اون داستانای خنده‌دار که نمی‌دونم می‌خواست دخترش رو بگیره و نداد از اینا نیست، بلکه احساس خطر می‌کرد و شنیده بود که لخمی ها دارن سلاح انبار میکنن، سلاحی که معمولا عربا بهش گرایشی نداشتن، سلاح های نیمه سنگین برای جنگ های رگولار. یه مسئله عجیب و غریبی تو اون زیر لایه در دست انجام بود، یعنی قوم عرب داشت کلن خودش رو پیدا میکرد. خودش پیدا میکرد مثل همون بیداری که چون زمان زنوبیام داشته بوده. میخواست یه امپراتوری بزنه به اون مدل شبه رومی تو شرق از این حرفا. این بارم یه همچیزی در جریان بود که پیامبر اسلام بیگمان بر این موج سوار شده بود. یعنی این داستان از خود پیامبر اسلام هم عمیق‌تر و پیشینه‌تر بوده. اون حس می‌کرده که یه همچین چیزی تو عربا در دست انجامه و به خودش گفته که اگه من یه دینی درست کنم
که این یه فرماندهی مرکزی ایجاد کنه از راه الگوی اون خداوند یکتا و خشمناکی که سامیا دوست دارن، همونطوری که مثلا رومی ها اینو الگو گرفتن از خدای یکتا مسیحی، منم یکی درست میکنم از اون خشمناکتر، از اون قادرتر، از اون هدفمندتر به زدن و گرفتن و اینها، و اینو میکنیم ایدئولوژی مرکزمون برای اینکه این سوار این موج بشیم، موج ملت یابی، و بعد اون موقع بزنیم بگیریم تا اونجایی که میشه. به عبارت دیگه شهرام اعتقاد داره که احتمالاً کارایی این دو دولت کارگزار یا دست نشانده ایران شرق و روم شرقی به اندازه کاراییشون در احتمالاً سده ششم و پنجم نبوده و به حال یه خداگاهی قومی عرب در بین اینها رشد کرده بوده. 100% داشتن میرفتن که بلای جون بشن. اینجوری بود داستان، داشتن میرفتن که بلای جون بشن. حالا داستان مثلا تصرف مصر و مناطق رومی رو فرنگی‌ها خیلی بهتر آنالیز کردن چون به خودشون ارتباط داشته. مال مثلا مواردی بود که در مورد مثلا تصرف مصر گفتم متوجه بشده، اونجا توضیح میدن که فرمانداری های نظامی که مونده بودن و کوشش میکردن از منطقه یارگیری کنن برای اینکه جلوی پیشروی مسلمان‌ها رو بگیرن، چجوری فوج فوج عرب‌های نیمه شهرنشین و بیابونی از دور نشنیده به مسلمان‌ها میپیوستن واسه اینکه احساس میکردن به هم قومش داره میپیونده و پشت رومیا رو خالی میکرد و اون فرماندار نظامی منطقه میدید که دیگه فقط به سربازای رومی نژاد که اونجا هستن دیگه فقط میتونه تکیه کنه، بقیه از پشت خالیش گذاشتن. اینا داشتن بلای جون میشدن. در حقیقت پیامبر اسلام هم این بلای جون رو دیگه به کمال رسوند در حقیقت، یعنی با اون ایدئولوژی خشنی که روش سوار کرد، اون موقع اصلا یه چیز اون موقع تمدن سوز از توش اومد بیرون. ولی اگه از این ما الان فراتر بریم این بار، بله اگر که موافق باشی اینو از اشتراک خارج کنیم به خاطر اینکه زمان به پایان رسیده، نمیخوام که به صدا جوستاری رو آغاز بکنیم چون مطلب همش مهمه که نصف و نیمه بمونه. اگر که از شیر اسکرین در بیاریم نقشه رو. اوکی، بس افسوس من چون میخواستم من سخن رو آغاز کنم ولی زمان رو از دست داده بودم. چون اون نبردشناسی تو دوره اول درگیری ها نبردهای جنوب فراته، درسته، اون اول باید یه بار در حقیقت آنالیز کنیم. حتما با نقشه از نبرد زیلوار آغاز میکنیم و بعد رود خونی و پل و همه رو بشکنیم. بعد اون فاز دوم میاد که نبرد قادسی و نهاونده، فاز سوم میاد که اون موقع درگیری های استانداری هاست، یعنی استانداری که دیگه تک به تک دارن مقاومت میکنن. این سه فاز رو باید توضیح بدیم که اون موقع تصرف ایران و در نوردیده شدنش و چرخ گوشت شدنش که چرا دیگه بعدا نتونست خودش رو آزاد کنه، این کاملا اون موقع درک بشه. بسیار بسیار عالی است. خب خیلی سپاسگزارم از توجه هممیهنان. دوستانی که از تلویزیون پارس بیننده برنامه هستند و همچنین دوستانی که از طریق یوتیوب یا شبکه‌های دیگر صدا یا تصویر ما رو دارن می‌بینن، سپاسگزار میشیم که این برنامه و برنامه‌هایی که از این رده داره بیرون میاد و تا جایی که میتوانید با دوستانتون به اشتراک بگذارید. ما نیاز داریم که به یک آگاهی منسجم و مستند و روشن از آنچه که بر کشور ما رفته برسیم. مطلب بسیار مهمی است. امیدوارم که با همکاری و همیاری شما بتواند شمار بیننده های برنامه افزایش چشمگیری پیدا بکنه. اگر از طریق یوتیوب جنبش رنسانس ایرانی ایرانیان رنسانس دارید برنامه نگاه میکنید، سپاسگزار میشم که سابسکرایب کنید و برنامه های بعدی و برنامه های پیشین رو هم بتوانید از روی کانال پیگیری باشید. خیلی سپاسگزارم شهرام گرامی و همچنین از تلویزیون پارس. از منم بدرود. بدرود.